پرونده کاروان ایران در رقابت‌های پارالمپیک توکیو روز گذشته با کسب 12 طلا، 11 نقره و 1 برنز بسته شد. برای گفتگو مهدی رستم‌پور، روزنامه‌نگار ورزشی از کوپنهاگ دانمارک همراه ماست. مهدی، چگونه بود حضور کاروان ایران در این رقابت‌ها؟ گفته بودن که هدف گذاری شده برای 28 مدال ولی 24 مدال کسب شد. درود مهدی جان. 12 طلا و رتبه 12، در حالی که خب برخی از ورزشکارانی که قبلا برای ایران در پارالمپیک مسابقه میدادند در سایر تیم ها حضور پیدا کردن و موفقیت هم رسیدن، اما پایان رقابت ها برای ایران با قهرمانی والیبال نشسته همراه بود. این اولین رشته ایه که معلولین ایرانی در اون فعالیت بین المللی داشتن. در زمان جنگ حتی تنها رشته فعال ورزش معلولین بود و در همون مقطع زمانی جانبازان جنگ اعضای تیم ملی رو تشکیل میدادن، قهرمان جهان شد، قهرمان المپیک، در واقع همینطور پارا المپیک ها رو برد غیر از دو دوره که نایب قهرمان شد. و جالبه که سرمربیش هادی رضایی هم به عنوان بازیکن هم به عنوان مربی در این تیم بوده و البته در روند این رقابت ها متاسفانه مادرش رو هم از دست داد، ولی تیم او فقط 1 ست در فینال به روسیه واگذار کرد و همه رو 3-0 شکست داد. در نهایت تونست قهرمان بشه. یه طلا هم در پارا تکواندو به دست اومد اسقری اقدم که کاروان ایران رو 12 طلایی کرد در پایان رقابت ها. مهدی، بریم سراغ فوتبال. تیم ملی فوتبال ایران تمریناتش رو در قطر دنبال میکنه تا سه‌شنبه در برابر عراق به میدان بره. آیا سرمربی ایران در این مسابقه حضور خواهد داشت؟ وحید هاشمیان و دراگان اسکوچیچ هم تهران رو ترک کردن، عازم قطر شدن. مطابق مقررات باید 2 هفته قرنطینه باشن که از آغاز ابتلای اونها 2 هفته سپری شد و 3 آزمایش مداوم باید در 3 روز پیاپی باید منفی باشه که این اتفاق هم افتاده. به این ترتیب اونا میتونن تیم ملی ایران رو همراهی کنن. البته غیر از این موضوع اتفاق حاشیه‌ای دیگه مورد توجه خبرنگاران ورزشی قرار گرفته بود. مصاحبه رئیس فدراسیون که گفته بود با دعای خوبان عالم تیم ملی به برتری رسیده، بسیار این رو تعبیر کردن به گرایش رئیس فدراسیون به مسائل جادوگری، کما اینکه در انتخابات فدراسیون فوتبال مصطفی آجرلو بعد از انتخابات گفت که فدراسیون در اختیار افرادی قرار گرفته که به رمالی اعتقاد دارن. به هر حال مطالبیه که عادی شده در فوتبال ایران. بریم از دعای خوبان و فوتبال ملی به سراغ فوتبال باشگاهی و ادامه تشنج بین هواداران این تیم و مدیریت باشگاه و پیشکسوتان استقلال. شرایط این باشگاه در آستانه بازی حساس با الهلال عربستان چگونه است؟ خب همین، یعنی هفته آینده استقلال بازی داره با الهلال، ولی هنوز در گیرودار فصل نقل و انتقالات و باشگاه منتظر نشسته که تیم اماراتی که مهدی قایدی رو خریده پول رو واریز کنه و با اون پول بتونن بازیکنان مد نظر فرهاد مجیدی رو بخرن. هر بازیکنی که او تصمیم میگیره جذب کنه باشگاه به هر دلیلی شانه خالی میکنه و این تنش به جایی رسید که هواردارا مقابل پرویز مظلومی قرار گرفتن و اونا پرخاش کردن. پرویز مظلومی هم با لحن تندی جواب اونا رو داد. به هر حال شرایط اصلا مناسب نیست و به نظر میرسه اینجا شاید به هر حال در نظر داشته باشیم استقلال سخت‌ترین رقیب رو در پیش داره به نسبت مثلا پرسپولیس که با تیم استقلال تاجیکستان بازی داره. طبیعتاً الهلال تیم پرستاره‌ایه و با این وضعیت شانس کمتری خواهد داشت. مهدی، تراکتور هم با یک تیم دیگه عربستانی از نصر بازی داره، ولی شرایط تراکتور هم عجیب و غریب هست. بله، اونجا هم هوادارا تجمع میکنن مقابل استانداری، ولی خب استانداری چیکار میتونه برای یه تیم فوتبال انجام بده و بازیکن‌ها همینجور دارن جدا میشن، مدیر جدا میشه، مربیان میرن میان، محله بروبیا شده و اصلا در شأن تیم پرطرفدار و محبوب تراکتور تبریز نیست. و دست آخر سری بزنیم به یو اس اوپن، آخرین گرند اسلم سال در تنیس. چه خبر از شگفتی‌ها و نتایج مهم این مسابقات؟ خب اتفاق مهم در رقابت‌های مردان اینه که خب نادال نیست، دومینیک تیم قهرمان پارسال نیست از اتریش، راجر فدرر نیست به دلیل مصدومیت، اونا غایب هستن، ولی جوکوویچ که 3 گرند اسلم فصل برده اگر اینجا هم قهرمان بشه، آخرین نفر اشتفی گراف بود از آلمان، بانوی تنیس باز آلمانی که 1988 4 تا گرند اسلم رو برده، یعنی کار بزرگی رو میتونه انجام بده. البته یه شگفتی هم رقم خورد، سیتسیپاس یونانی مقابل کارلوس آلکاراز، پدیده
18 ساله اسپانیایی شکست خورد، یعنی یکی از رقبای جوکوویچ کم شد. در رده زنان هم مهمترین شگفتی ناکامی نائومی اوساکا از ژاپن بود که مثل رقابت‌های المپیک توکیو اینجا هم خیلی زود با قبول شکست از گردونه رقابت‌ها خارج شد. بسیار سپاسگزارم مهدی رستم‌پور از اینکه امروز هم با ما همراه بودی. ممنونم.